میگه که هیچ چشمی عاشقانه به زمین خیره نبود. سهراب سپهری با اون جهانبینی که داره توقع داره آدم ها به زمین، به آنچه که در زمین اتفاق میافتد و میروید و طبیعت رو شکل میده عاشقانه نگاه کنن. جهان عشق ورزیدنه. اما مردم حواسشون به چیزای دیگه است. مردم خیلی کم پیش میاد که سرشون بلند کنن، به آسمون نگاه کنن و کیف کنن از این آبی بیکرانه و روحشون به شادابی برسه از این لکه های سفید ابر. نگاه کنن به کوه و از این سنگ بزرگ، از این صخره‌های عظیم احساس شکوه بهشون دست بده. کمتر مردم به جهان نگاه میکنن. مردم بیشتر سرشون تو گریبانشونه، همه فکر قسطاشونن، همه فکر روزمرگیشونن، همه فکر معاششونن. گرفتار